درود بر شما. سلام. دوباره خوش آمد میگم به شما و امروز در خدمت شما هستیم علاقه‌مندان به یادگیری زبان فارسی. موضوع امروز واژگان و کلمات مرتبط با جنگ خواهد بود. امیدوارم چنانچه این ویدیو برای شما مفید و مؤثر بود این ویدیو رو لایک و جهت حمایت از من این پیج رو سابسکرایب کنید. جنگ. لطفاً پس از من ویدیو رو متوقف و با صدای بلند تکرار کنید. جنگ. پناهگاه. مرز. جبهه. لطفاً پس از من ویدیو رو متوقف و با صدای بلند تکرار کنید. فرمانده. سرباز. خبرنگار. آتش‌بس. تخلیه. حمله. دفاع. لطفاً چنانچه علاقه‌مند به یادگیری زبان فارسی هستید این پیج رو سابسکرایب و جهت حمایت از من این ویدیو رو لایک کنید و به عزیزان علاقه‌مند به یادگیری زبان فارسی معرفی کنید. کلمات بعدی: اسلحه. هواپیما. تانک. موشک. مجروح. کشته. اسیر. پناهنده. لطفاً بعد از من ویدیو رو متوقف و با صدای بلند تکرار کنید. ضمن آرزوی صلح برای همه مردم جهان لطفاً جهت حمایت از من این ویدیو رو لایک و به دوستان علاقه‌مند معرفی کنید. در پایان با سخنی از گاندی این ویدیو آموزشی رو تمام می‌کنیم. چشم در برابر چشم تنها جهان را کور می‌کند. به امید دیدار تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ می‌سپارم. بدرود.